آره درد داره موقعی که میدونی هنوزم دوستم داری ولی نباید به روی خودت بیاری. موقعی که میخوای اونی باشی که من میخوام ولی نمیشی. موقعی که یاد کارام میفتی یه لبخند میپوشه یه لبه بعدش گریه میکنی. موقعی که هست ما قدرمو نمیدونی اما وقتی میرم تاریخ تولدم یا پلاک ماشینم میشه پاسورد گوشی یا پاسورد زندگیت. آره درد داره موقعی دلت یه چیزی میگه و عقلت یه چیزی دیگه. موقعی که میدونی کل خاطر دارم ازت اما دلم پیش یه بی‌معرفتی مثل تو گیره. موقعی که نمیدونی کجام و چطور میگذرونم. آره بدتر از این که ناراحتی و دلت یه عالم گریه میخواد اما میدونی نیستم که بغلت کنم بگم آروم باش قربونت برم گریه نکن. با اینکه وقتی بهت زنگ نمیزنم اما با شنیدن صدای زنگ گوشت نفست بهیه. میدونم برای این تو که میشنوی خیلی سنگینه اما بد درد داره اگه نگم. تو نبوده اصلا ناراحت نیست. راستی امروزم گذشت بدون تو یه درد دیگه به دردام اضافه شد. اما میدونی برای چی آرزو کردم؟ اینکه همیشه خوش باشی و منو اصلا یادت نمیاد. اما اگه هنوزم دوستم داری یه چیزی رو ازم یادگاری ببر برای خودت به دردت میخوره. اینکه اگه کسی اومد تو زندگیت اونی باش که اون میخواد، نه به خاطر اینکه قدرتشو بهت نشون بده بلکه بدونی براش مهمی، براش مقدسی که حتی دوست نداره کسی بهت نگاه کنه. راستی حالا تو بگو نبودنم تو زندگی درد داره؟ من که عاشقتم. مواظب خودت باش.